ассалому алайкум шунавандагони гиромӣ. ба таваҷҷӯҳи шумо идомаи силсила гуфтори хонишҳои бадеӣ аз рӯи рамани сегонаи нависандаи халқии Тоҷикистон Ҷалол Икромӣ, духтари оташ, 12 дарвозаи Бухоро ва тахти вожгон. шунавандагони арҷманд, акнун ба қироати рамани сегонаи Ҷалол Икромӣ тахти вожгун оғоз менамоем. ҳоло гуфтори 22-ро аз рӯи ин раман бишнавед. ровӣ Ализода Абдурашид Хуҷамқул. қисми 16. خواهشمندم آسوده تر گپ زنید، گفت سخت کرده ترسون خواجه‌ایف. اینچنین با صبرانه نهایت مقصد مرا شنوید. اولش این که راهبری انقلابی بخارا فرقه کمونیستی بود و هست، این را فراموش نکنید. ثانیاً اولاد شما که موقعهای مهم دولتی و خواجگی را اشغال می کنند، منصب خود را سوی استعمال می کنند. مثلا خواهشمندم سخنی مرا نبرید، گفت با ادبانه ترسون خواجه‌ایف و دوام کرد. مثلا گیریم عباد خواجه‌ایف دادری فیض الله خواجه‌ایف را و کارهایی می کند که هیچ یک بیگی جان یا امیرزاده نکرده است. عباد خواجه شای گفت عثمان خواجه به من دخل ندارد و دادری جانی فیض الله ارکگی می کند، البته لیکن کشیدنی لجام او نیز در دستی شماست. شای وی هم اعضای فرقه، نمانید، نصیحت کنید، جنگ کنید، فایده نمی کند. وعده های دروغ داده گریبانش را خلاص می کند. فیض الله هم جگر خون شده است. می گوید که اگر جنگ کند او خود را به دیوانگی زده، بی آبرویی کردنی، زهر خوردنی، با تپانچه خود را پراندنی می شود. نمیدانم، می گوید فیض الله خواجه‌ایف، با کی مبارزه برم؟ با باسمچی ها، با چپ های و راست ها، یا با برادر و عمک بچه های خودم؟ عمک بچه هایش چی گناه کردند؟ یک درجه با کنایه و علم عثمان خواجه پرسید. ما دادرتان عطاالله خواجه را رئیس هیئت مختار بخارای شرقی کرده فرستادیم، گفت ترسون خواجه‌ایف از رو بروی عثمان خواجه برخاسته و بستر استال کاری خود رفته. همه اختیار مملکت را به دستشان سپاریدیم و امید بستیم که آن کس اعضای فرقه، انقلابچی و آدمی عاقل به مرام و مقصد ما باوری تام دارند و بنابران از هر جهت ملاحظه نموده در آن قسم دوردستی بخارا امن و امانی و حاکمیت شورایی را برقرار می کنند. اما آن کس چی کار کرده است؟ اولش این که خویشتان در دوشنبه خود را حاکمی کل دیده اساسهای حاکمیت شورایی را ویران کردند. بجایی به کمبغلان یاری دادن و آنها را به کار جلب کردن، همه آدمان کهنه، منصبداران و خائنان را به کار تعیین کردند. حلیمف نام شخص خائن که به عسکران بخارای شرقی بجای آذوقه تیار کردن دزدی و خیانت می کرده است، به زیر قنات آن کس در آمده بی جزا مانده است. پاره‌خوری و فسق و فساد اوج گرفته است. این چی گپ؟ شاید همه این گپ ها بهتان دشمن ها باشد. من از چندین کس عریضه گرفتم، همه اشان دروغ نمی گویند. اصحاب الدل هم این را تصدیق می کند. اصحاب الدل خودش کی چشم و گوش و هوش دولتی ما فرق ندارد. به هر حال شای من مصلحت می دادم که این گپ ها را درست تفتیش کرده دیدن لازم. ترسون خواجه‌ایف گپ نزد و از قوطی استالش پپکه‌ای را گرفته از بین آن کاغذی را یافته گفت: خوب میلش تفتیش میکنیم، لیکن انا با این سند چی میگویی؟ به زیر این امضا و مهر خود عطاالله خواجه‌ایف هست.
این چی سند؟ پرسید عثمان خواجه. یک روز پیش از این به نام کمیته مرکزی فرقه کمونیستی بخارا عطاالله خواجه‌ایف این مکتوب رسمی را نوشته فرستادند. گفت ترسون خواجه‌ایف و به کاغذ چشم دوانده خاموش ماند. عجیب، گفت عثمان خواجه‌ایف گویا حیران شدگی بر این. چی مکتوب بوده است؟ در این مکتوب عطاالله خواجه‌ایف رئیس هیئت وکیل مختار بخارای شرقی از کارهای قهرمانانه خود افتخاراً به کمیته مرکزی چنین خبر می‌دهد: در 1 آگوست سال 1921 از دوشنبه به طرف بلجوان رفتیم. بلجوان خراب و بیکس بود. ما پیش از این به سرکرده های باسمچیان خط و خبر کرده بودیم. دولتمند بی به مکتوب ما چنین جواب داده بود: ما جنگ و خونریزی کردن نمی خواهیم. جنگ را آدمان شما سر می کنند. تمامی مال و اشیاهای ما را تاراج کردند. به ناموسمان تجاوز کردند. ترسون خواجه‌ایف کاغذ را بر روی استال گذاشته به عثمان خواجه نگاه کرد. می فهمید آدمانی ما تاراج می کردند، دوست هم می نالد و صاحب خانه هم. و این را عطاالله خواجه‌ایف باور کرده نوشتند. راستیه، گفت عثمان خواجه. عطا خواجه فقط فکت را یعنی مضمون مکتوب دولتمند بی را خبر داده است. خبر دادن از خبر دادن فرق دارد. من فکر می کنم که دادری شما به این گفته های باسمچی باور کرده می نویسد و نمی داند یا دانستن نمی خواهد. انا گوش کنید. به ناموسمان تجاوز کردند، بنابراین ما تیغ برداشتیم، یعنی که خون صدها بیگناهان را ریختیم. خوش، ما به امیر کار نداریم، او را نمیشناسیم، لیکن با یراق و پولی وی و فرمانی وی کار میکنیم. همین طور فهمیدن لازم می شود. رفیق، گفت به میان در آمده عثمان خواجه، شای اگر ممکن باشد بی شرح و ایضاح خوانید. مایلش، گفت تبسم کرده ترسون خواجه‌ایف. گاها عصبی خودم را نگاه داشته نمی توانستگی شدیم. می بخشید. خوش، ما به امیر کار نداریم، او را نمی شناسیم و خودمان نیز دعوای حکومت شدن نداریم. ما با ناحقی و بی‌عدالتی و تحقیر دین و ناموسمان طاقت کردن نمی توانیم. ما به یک حکومتی عادل محتاج هستیم. ما نمی خواهیم که حکومت به دست غیر گذرد. عجایب، گفتمان عثمان خواجه. معلوم که شما هم عصبی خود را اداره کردن نمی توانستگی شده اید. ترسون خواجه‌ایف با تبسمی معنی داری بروی عثمان خواجه نگاه کرد. بله شای، گفتماند وی و سرش را خم کرد. خوش، گفت به کاغذ نگاه کرده ترسون خواجه‌ایف. ما نمی خواهیم که حکومت به دست غیر گذرد. تا آنکه آخرین روز در مملکت ما باشد مبارزه می بریم. ما روس پرستان را هم نمی خواهیم. ترسون خواجه‌ایف از کاغذ چشم کنده به عثمان خواجه نگاه کرد. روسی کمبغل به دولتمند بی چی گناه کرده باشد؟ ما کمونیستان و جوان بخاری ها، ما مظلومانی بخارا از دست ظلم و جبر امیر و حاکمیتی وی پناه جسته به خاک روسیه رفتیم. ما امداد و یاری خواستیم. ما به لنین عرض کردیم که در مبارزه به مقابل حاکمیت استبداد به ما دست یاری دراز کند. همین طور نه. روس، عسکری سرخ روس جانش را به کف دست گرفته مملکت را از ظلم امیر خلاص کند، به خلق بینوای این سرزمین نام، لباس، اسباب زندگی و آزادی بخشد. گناه کردگی می شود مگر؟
اگر عسکری روس نمیشد، دولتمند بی ابراهیم بیک ها کیها ریسپوبلیکا را زیر و زبر می کردند و انقلاب را به خون آغشته می کردند. نخواد که عطا خواجه این را نمی داند. و گمانم رئیس هیئت مختار بخارای شرقی تا یک درجه به تأثیر عکس الحرکت داده شده است. این از مکتوب عیان نی، گفت عثمان خواجه. نمیدانم شما از کجا به این عقیده آمدید. کسی که به حکومت خود و کمیته مرکزی فرقه خود چنین مکتوب می نویسد، یا خودش دشمن یا فریب خورده به تأثیر دشمنان مانده است. انا مکتوب را تا به آخر گوش کنید می فهمید. مرحمت خانید. ترسون خواجه باز به خواندن مکتوب دوام کرد. اگر حکومت دوستی ما را خواهد، مملکت را از روس‌ها خالی کند و به سر حکومت آدمانی به توفیق مسلمان و آدم شونده را گذارد. این شی گفت و عثمان خواجه یک باره گپش را فرو برد. شاید گفتنی بود که تکلیفی بد نه. لبی، گفت ترسون خواجه. چی گفتنی بودید؟ نه هیچ خانه. به فکر من، گفت ترسون خواجه، آدم شونده و مسلمان گفته دولتمند خودش ابراهیم گلو، فضیل مخصوم و عطا خواجه را می گفتگیست. همین طور نه؟ احتمال، گفتماند عثمان خواجه. خوش، گفت ترسون خواجه به کاغذ چشم دوخته. عطاالله خواجه می نویسند که در بلجوان از طرف باسمچیان خبر آمد که 12 اوگوست 5 چقریم از بلجوان بالاتر در موضع کلتچینار در دامن کوه در درون دره مرحمت وکیل مختار بیایند، ما صحبت و مذاکره می کنیم. ناعلاج قبول کرده رفتیم. ما 8 نفر بودیم، با خود یراق نگرفتیم. در جای معین شده مور و ملخ بر این آدم جمع شده بود. قریب 2000 کس از کوه فرآمده دو طرفه صف کشیده بودند. همه مسلح، همه یراقناک بودند. در زیر چنار دولتمند بی، ملا کمال بی، کینجه تقصبا، عبدالقیوم تقصبا، محمد خواجه مفتی و دیگران بودند. دولتمند 2 ساعت گپ زد. نهایت معاهده نامه نوشتیم عبارت از 8 ماده. دست ماندیم، امضا کردیم. کاری که از ساعت 10 روز سر شده بود، ساعت 3 بعد از پیشین تمام شد و ما برگشتیم. قبل اینها همین، تا به وقتی که باور کنیم یراقها را نمی سپاریم و بعد از ایمان حاصل کردن یراقها را می سپاریم. ما هم با آوازی بلند گفتیم که حکومت به کسی از شمایان آزار نمی رساند. هر کس می تواند به کار و بارش مشغول شود. ما یاری می رسانیم و هر چی که تاراج شده است بر می گردانیم. پگاه در کولاب نماز عید قربان را می خوانیم. از حکومت بخارا خواهش ما وکیل مختار همین هاست. 1 از بلجوان و کولاب اسکرهای روس را برآورده به جایشان اسکرهای بخارایی گذاشته شوند. ترسون خواجه از خط چشم کند و به عثمان خواجه نگاه کرده گفت: ما از کجا اسکران صاف بخاری را می یابیم؟ فرض کنیم که این آرزو، گفتمان عثمان خواجه، آرزوی نمی شدگی، زیرا که اسکران سرخ ما در تحت فرماندهی عمومی اسکران سرخ روسیه می شوند. در این باره بعد صحبت می کنیم. میلش خانید. 2 برای فهمیدن و تفتیش خرابه و ضررهای این مضافاتها یک کمیسیه فرستاده شود که به هیئت آن از روس‌ها فقط 2 نفر باشند. ممکن باشد کانسولی سابق دوشنبه که حالا به بخارا می رود دورف به هیئت کمیسیه باشد. 3 به زودی از بخارای شرقی اصحاب عدل برداشته شود.
چهارم، خلق بخارای شرقی به یاری محتاج است. به زودی مالهای صناعتی فرستاده شود. پنجم، از بخارای شرقی همه خدمتچیان غیر را گرفته به جایش بخاری ها را ماندن لازم. اگر بخارای شرقی را لازم دانیم 200 نفر خدمتچی فرستانید. ما خواهشمندیم که اگر بخارای شرقی را داشتن لازم باشد به همین شرط ها اعتبار داده زود اجرا می کنید، نباشد استادن ما حاجت ندارد. رئیس عطا خواجه‌ایف. بله، فقط همین مانده است که گوید امیر عالم خان را برگشته آورده به تختش شنانیم. معلوم که گفت عثمان خواجه دادرمان کمتر ترسیده به واهمه افتادند. نباشد حاجت این مکتوب نبود، زیرا که شی کمیته مرکزی فکر دارد که عطاالله خواجه را جیغ زده موقتاً به جای وی شما را فرستاند. مرا؟ عجیب. خیر، میلش شی خودم هم برای تفتیش کارها رفتنی بودم. لیکن با خودم 300 نفر عسکر و بعضی خدمتچیان مسئول را باید گیرم. این را مصلحت می کنیم، گفت ترسون خواجه‌ایف و کمتر سکوت نموده علاوه کرد. با دولتمند بی گفتگو کردن را به عطاالله خواجه ما تکلیف کرده بودیم، اما نه با این راه، نه چون طرفی مغلوب گشته بلکه چون طرفی غالب. همه شرطها و شرایطهای ما میخواستگی را تکلیف کردن لازم بود، اما عطاالله خواجه از ترس یا از چیزی دیگر به ما از نام باسمچیان التیماتوم می نویسند که اعصاب الدل را نیست کنیم. خیر، هیچ باکی نی، گفت عثمان خواجه از جا برخاسته. در کار دولتداری این خیل شی کمبودی ها، نافهمی ها می شود. به هر حال عطاالله خواجه آدمی صادق. به فکری من گپ را کلان نکرده او را از دوشنبه جیغ زنید به جایش معاونش را مانده بیاید. بعد خودم دستم را کمتر سبک کرده می روم. همه آن مضافات ها را دیده از نظر می گذرانم و جنجالی باسمچی ها را هم پسنده می کنم. نه، من دیگر به عطاالله خواجه باور کرده نمی توانم. میلش خودش بیاید، درست گپ می زنیم. عثمان خواجه خیر و خوش کرده برآمده رفت. از بیرون کارگزار در آمده خبر داد که بنابر دعوت او کریم آمده منتظر نشسته است. ها ها، گفت ترسون خواجه‌ایف، من او را جیغ زده بودم، گوید درآید. کارگزار از کابینت برآمد و پس از دقیقه کریم درآمد. سلام، گفت وی در وضعیت نظامی دست به چکه برده. رخصت دهید درآیم؟ ها بیا کریم جان، گفت با روی گشاد ترسون خواجه‌ایف. من تو را خیلی منتظر کردم، میبخشی، یک کاری فوق العاده برآمدمان. خوش کاروبار، سلامتی چطور؟ تشکر. کاروبار نقص، سلامتی هم. دسته جوانهای فدایی چطور؟ مشق حربی را خوب آموختند؟ خوب آموختند. همه به سفر به جنگ تیار هستند. من خودم به نزد شما آمده التماس کردنی بودم که می گفتید نظارت حربیه به حرکت ما اجازت می داد. بسیار نغز، گفت به اندیشه فرو رفتگی بر این شده کاتب. بسیار نغز، اگر دسته ای تو تیار باشد بسیار نغز. میدانی کریم جان، من برای چی تو را جیغ زدم؟ سفری طرفی بایسون را اندک به تأخیر انداختن لازم می شود. کریم حیران و ملول با نظری سوال به ترسون خواجه‌ایف نگاه کرده ماند. بله، گفت ترسون خواجه‌ایف، به تأخیر انداختن لازم می شود.
ما قرار دادیم که خودی پگاه دسته تو را به طرف کرمینه و نور عطا فرستانیم. برای چی؟ در این طرف خوف کلان شدم. در این باره به تو در نظارت حربی مفصل بیان می کنند. من همین قدر می گویم که سابق ناظری حربیه عبدالحمید عاریپوف به ما و فرقه کمونیستی و حکومت شورایی خیانت کرده به طرف باسمچیانی نور عطا گذشته است. عاریپوف ناظری حربی حیران شده باز پرسید کریم: بله عاریپوف، بدی کار در آن است که وی از همه اسرار دولتی ما، از کارهای حربی، از ذخیره و یراقهای ما خبر دارد. این خیل آدم در سری دسته باسمچیان در قریبی مرکز جمهوریت بودنش خطری کلان دارد. بایسون و نیست کرده شدنی اسد مخصوم هم ضرور، لیکن این از وی ضرورتر است. میفهمی؟ از وی ضرورتر است. میفهمم، گفتمان کریم و پس از دمی علاوه نمود: اما من و رفیقانم بچه ها را به جنگ اسد مخصوم تیار کرده بودیم. چقدر تعلیم دادیم، با خریطه ها آشنا کردیم. برای همین هم تو را جیغ زدم که سری وقت تیار شو و به عسکرها ضرورتی این جبهه و خوفناک بودن آن را فهمان. من از کمیته مرکزی باز 2 نفر را به اختیار تو می فرستانم. مایلش، من فرمان شما را اجرا می کنم. حاضر به شورای ناظران به نزد فیض الله خواجه‌ایف می روی. من تلفن می کنم، تو را قبول می کنند، مصلحت لازمه و فرمانها را می دهند. نام فیض الله خواجه‌ایف را شنیده کریم قدری کرخت شده ماند، زیرا وی شنیده بود که فیض الله خواجه‌ایف پسری ملی امیر کلان بخارا می باشد. پسری ملی امیر چخیل شده به سری دولت، به سری حاکمیت شورایی آمده است، این را هیچ فهمیده نمی توانست. حاضر که خیانت کردن عبدالحمید عاریپوف را فهمید و به دسته عسکرانی در بایسون بوده یاری ندادن نظارت حربیه را از مکتوب فتحورین خوانده دانست، اخلاصش از فیض الله خواجه‌ایف بر این کسان برگشت. رفیق ترسون خواجه‌ایف، گفت وی به طور قطعی، به نزد فیض الله خواجه‌ایف رفتن من شرط می؟ البته، گفت به چیزی گمان نبرده ترسون خواجه‌ایف، آن کس ناظری حربی. من، گفت اندکی ملاحظه کرده کریم، می رفتمو، لیکن همین روز از فتحورین از فرمانده عسکران بایسون خط گرفتم. احوالشان چندان خوب نبوده است. حتی عسکران ما گشنگی کشیده هیچ یگان خیل داروی و درمان نمی گرفتند. از یک طرف ورجه عذاب دهد، از طرف دیگر گشنگی. نخواد، پس چرا فتحولین ما را خبردار نکرده است؟ وی چندین بار به نظارت حربی نوشته باشد هم جواب نگرفته است. این خیانت عاریپوف است. فیض الله خواجه‌ایف چی؟ فیض الله خواجه‌ایف نبود، در مسکو بود. به سفر اروپا رفتنی بود که ما او را جیغ زده آوردیم. اگر در اینجا می شد بی شبهه یاری می رساند. 2 روز شد که آمده کار کرده ایستاده است. اگر حادثه عبدالحمید عاریپوف نمی شد شاید خودش به بایسون می رفت. کریم گپ نزد و کمی خاموش ماند. وی جوانی بود که در دلش از کسی کینه گرفته گشته نمی توانست. به دوست دوست بود، به دشمن دشمنی روی راست. درویگی تملقی بر دروغ و ساختکاری را نمی دانست. بنابراین فکر کرده به خود گفت که شبهه کرده گشتن فایده ندارد. به کاتب یکم فرقه دل را کشاده دادن خوب است. من از کی باز می خواستم که یک چیز را از شما پرسم، گفت وی. مرحمت، پرس.
گفت ترسون خواجه‌ایف. مهنتکشان جنگیده انقلاب کردند، جمهوریت شورایی ساختند، بایها عملدارهای امیر شیخ و ایشانها را از میان دور کردند. باز برای چی پسری میلیونر کلان بخارا در سر حکومت، رئیس دولت و ناظری حربی شده است؟ ترسون خواجه‌ایف تبسمی کرد و از جا برخاست و بروی خانه کمی قدم زده گشته، بعد بروی کریم آمده ایستاد و گفت: سواری تو طبیعی و قانونی است. در سر حکومت جمهوریت بخارا فیض الله خواجه‌ایف بر این آدم‌هایی که از طبقه بایها بودند 1 تا 2 تا نی. انقلابی ما صاف انقلابی مهنتکشان نبود. با آن فرقه های از امیر ناراضی جدیدها و دیگران هم اشتراک کردند. حالا که از بین خود کارگران و دهقانان و کاسبان مهنتکش آدم‌های باسوادی عهده‌برا کم هستند، جدیدها کار کرده ایستادند. لیکن فرقه کمونیستی با آنها راهبری می‌کند. این را درست‌تر فهمیدن لازم. اما مسئله فیض الله خواجه‌ایف دیگر است. وی صداقت خود را به کار فرقه کمونیستی نشان داده ایستاده است. فیض الله خواجه‌ایف سردار جدیدان، سردار فرقه جوان بخاری ها بوده است، گفت کریم. من این را می دانم. بله، فیض الله خواجه‌ایف جدید بود، گفت کاتب. لیکن حاضر وی اعضای فرقه کمونیستی است، کوشش می کند که خطا و نقصانهای خود را اصلاح کند. به هر حال ما حالا به وی باوری داریم. میلش نباشد من به پیش آن کس می روم، گفت کریم و از کابینت کاتب کمیته مرکزی بیرون شد. کریم از نزد ترسون خواجه‌ایف برآمده خواست که راست به شورای ناظران رود، لیکن چیزی به خاطرش رسید و از راهش برگشته به سوی چکه رفت. من به رئیس کمتر کار داشتم، گفت وی به کماندنت سلام داده. مرحمت، گفت کماندنت که کریم را می شناخت. رئیس در کابینتشان از کاتب پرسید اگر اجازت باشد می درآید. کریم به کاتب تلفن کرد. به وی رخصت دادند. کریم به کابینت رئیس چکه بخارا آرمجان امینف در آمده با وی دوستانه واخوردی کرد. خوش، گفت امینف، احوال و سلامتی چطور؟ کارها نقص؟ قرشون سرخ به جنگ اسد مخصوم تیار؟ تیار، گفت کریم و پس از لحظه خاموشی علاوه نمود. لیکن از پیش کاری دیگر برآمده ماند. عبدالحمید عاریپف، گفت امینف. میدانم. به تو کی گفت؟ در نزد رفیق ترسون خواجه‌ایف بودم، گفت کریم. فرمان گرفتم. از نظارت حربی هم؟ نه هنوز، گفت کریم و باز ملاحظه کرد و به سخنش دوام داد. برای همین هم به نزد شما آمدم. من از فیض الله خواجه‌ایف شبهه داشتم. پسری بای کلانی بخارا می گویند. بای که شد با من دوست نمی شود گفتنی عقیده دارم. لیکن رفیق ترسون خواجه‌ایف فهمانیده دادن. шунавандагони азиз, шумо гуфтори 22-ро аз рӯи рамани тахти вожгуни нависандаи халқии тоҷикистон Ҷалол Икромӣ дар қироати Ализода Абдурашид Хуҷамқул шунидед. Коргардон Шералии Нағзалӣ, садобардор Карим Толибов. поёни гуфтор аз силсилаи хониши бадеӣ. шод бошед.